سلام عزیزان، یه نکته مربوط به برنامه‌نویسی، البته خیلی مربوط به برنامه‌نویسی نیست، مربوط به شخصیت شماست که چجوری دوست دارید برنامه بنویسید یا تو چه محیطی باشین. اگه به محیط‌های خیلی شلوغ عادت کردین و معمولاً خارج از خونه برنامه‌نویسی می‌کنین یا کار پشتیبانی انجام میدین و وقتی میایین خونه تو محیط آروم می‌خواین کار بکنین، تمرکزتون به هم می‌خوره به خاطر اینکه عادت دارید تو محیط‌های شلوغ فعالیت بکنید، باید اون محیط‌های شلوغ رو شبیه سازی بکنید. برنامه‌های موسوم به وایت نویز وجود دارن که هم رو مکبوک، هم رو موبایل، هم رو ویندوز براشون برنامه هست، حتی تحت وب هم داره. اینا محیط‌های شلوغ رو برای شما شبیه سازی میکنن و احساس میکنید که الان توی همون رستوران نشستید، توی محیط کارتون هستین. حتما از این برنامه‌ها برای حفظ تمرکزتون استفاده بکنید تا این عادته به هم نخوره و دچار دوگانگی نشین. بعضی از برنامه‌نویسا براشون خیلی اذیت کننده است و تو محیط آروم نمیتونن کار بکنن. موفق باشید.